یک صلوات بفرستید بر روح حضرت حافظ که انشالله هر نیتی که در دل و قلب شما قرار گرفته با اشعار حضرت حافظ براتون بازگو کنم. بسم الله الرحمن الرحیم. اللهم صل علی محمد و آل محمد. بسم الله الرحمن الرحیم. به به چه شعری! صبا وقت سحر بوی ز زلف یار می آورد، دل شوریده ما را به بوی در کار می آورد. من آن شکل صنوبر را ز باغ دیده برکندم، که هر گل کز غمش بشکفت محنت بار می آورد. فروغ ماه می دیدم ز بام قصر او روشن، که روی از شرم آن خورشید در دیوار می آورد. ز بیم غارت عشقش دل پرخون رها کردم، ولی می ریخت خون و ره بدان هنجار می آورد. به قول مطرب و ساقی برون رفتم گه و بیگه، کز آن راه گران قاصد خبر دشوار می آورد. سراسر بخشش جانان طریق لطف و احسان بود، اگر تسبیح می فرمود اگر زنار می آورد. عفالله چین ابرویش اگرچه ناتوانم کرد، به عشوه هم پیامی بر سر بیمار می آورد. عجب می داشتم دیشب ز حافظ جام و پیمانه، ولی منعش نمی کردم که صوفی وار می آورد. داره اشاره میکنه به سرعت و به سرعت در لحظه اون اتفاقی که میخوای برایت میافتد. اون خبر خوشی را که از جانب پرندگان و سیمرغ‌ها خواهی شنید برات داره اشاره میکنه که تکامل زندگی شما در لحظه رقم خواهد خورد و انشالله اون اتفاق تلخی که در حیطه احساسی تو افتاده خداوند اون رو شیری میکند. برای شما عزیزای دلم دارم میبینم که جام عشق را به دست میگیری و مینوشی و کامتان انشالله که قرار شیرین بشود. برایت داره اشاره میکنه که حتما و 100% غمگین و یک غصه‌ای در دل و قلبت قرار گرفته، ولی بدان که این غم همانند باد از زندگی تو رفتن داره و این غم در زندگیت ماندگاری تحت هیچ شرایطی نداره. عزیز دلم داره برات اشاره میکنه که تو احساس میکنی که خداوند لطفش رو از شما دریغ کرده، ولی داره اشاره میکنه که صبور باش. تو تا آخر همین فصلی که داریم ورود میکنیم بهش لطف خداوند خواهی دید که شامل حالت خواهد شد. برات داره اشاره میکنه که تسبیحی گرفتی به دست و داری ذکری میگویی و از خداوند خواسته ای خواهی داشت. قطعا بدون که این خواسته برای شما انجام شدنی هست و پیش خداوند پذیرفتن داره. داره اشاره میکنه که اجابت تسبیح ذکری که داری میگویی داره در راه هست و به زودی زود برات انجام میشه. داره اشاره میکنه
همپا بودی و همپا ندیدی، همیشه همراه بودی و همراه ندیدی، همیشه دنبالش بودی و دنبالش گشتی ولی عشقت رو پیدا نکردی، چون که هیچ وقت بهت ابراز نکرده. ولی داره اشاره میکنه پشیمانه، پشیمانیش رو ابراز خواهد کرد، همراهت خواهد شد، همپایت خواهد شد و هم عشقش رو برات به پات خواهد ریخت. پس نگران نباش. برات داره اشاره میکنه انگار در وجود تو جانی نمایان، جانی نمانده برای جنگیدن و زندگی کردن. انگار که احساس میکنی وجودت خالی از احساس شده و احساس میکنی که تمرکزی نداری در این زندگی. زندگی رو عملا تلخ داری میبینی، ولی داره اشاره میکنه که دوباره جان مجدد در بدن شما خواهد بود. انشالله که به وجود خواهد آمد و رگهای شما جاری از خون خواهد شد و نگران نباشید. و داره اشاره میکنه که هر چی که سختی بوده گذرا و موقت هستش. برای شما داره اشاره میکنه که حسودی به اشتباه برای شما خبری آورده و دل شما را شکونده و شما اون خبر رو باور کردید، ولی بدون که اون دروغی بیش نبوده است. خبری کذب بوده و پریشانی حال شما بیهوده است عزیزم. داره اشاره میکنه که به مقصود خواهی رسید و خداوند زندگی شما را روی چرخ گردان خواهد برد. انشالله که نفس هم براتون حق باشه. اگه دوست داشتید این ویدیو رو لایک کنید و از پیجم حمایت کنید. برای دوستانتون بفرستید. انشالله که نفس هم برای همه حق باشد.